چرا کلا دیگه با پوتک هیچ حرکتی نزدی و حرفی نزدی دیگه ازش؟ اون که اومد آلمان و پیشت بود خونت بود. کی انسان در مقابل طبیعت فصل 3 شروع میشه؟ ماشین بعدی چی قراره باشه؟ امیرخان موسوی الان داخل ویدیوهات نیست، چرا؟ 206 و پراید چیکار کرد؟ من یه استوری سوال و جواب توی یوتیوب گذاشتم و خیلیاتون از من کلی سوال پرسیدید و امروز تو این ویدیو قراره که من به تمام این سوالای شما جواب بدم. خیلی اتفاقات تو زندگی من افتاده، خیلی چیزا تغییر کرده، خیلی‌ها رفتن، خیلی‌ها اومدن و امروز قراره که به همه اینا بپردازیم. پس حتما تا آخر ویدیو رو نگاه کنید. بریم سراغ سوالامون. سوال اولو دوست خوبمون سامی پرسیده و یه سوال خیلی مهم هم ازم پرسیده. نوشته که مهران شغل اصلی چیه؟ خب بچه‌ها من باید بهتون بگم که شغل اصلی من در حال حاضر یوتیوبریه. من قبلا مسئول خط تولید توی شرکتی بودم که خطات ماشین تولید می‌کردیم، ولی از پارسال من از اون کار اومدم بیرون و الان بیش از 1 ساله که کار اصلی من، شغل اصلی من یوتیوبه و واسه همینم است که میتونم 4 تا کانال یوتیوب رو منیج کنم و از پس همشون بر بیام. البته اینم بهتون بگم که پارسال از شانس بعد من دقیقاً تو همون تایمی که من از کار اصلیم اومدم بیرون، کانالم اینولی ترافیک خورد و درآمد کانال اصلی من قطع شد، ولی خدا رو شکر الان چند ماه که اوکی شده. سوال بعدی رو علیرضا پرسیده. نوشته که سالای اول توی آلمان به خاطر پول درآوردن کاری کردی که عجیب باشه؟ خب 100% فکر کنم تمام کسایی که از طریق پناهندگی به آلمان اومدن یه همچین تجربه‌ای رو دارن و من یادمه من دقیقاً 12 سال پیش اومدم توی آلمان. اوایل من آخر ماها خیلی صفر می‌شدم، اصلا هیچ پول نداشتم و من میرفتم تو خیابون و بطری جمع می‌کردم. بچه‌ها اینجا بطری آب توی آلمان 25 سنت پولشونه. من میرفتم از این بطری آب و نوشابه جمع می‌کردم، می‌بردم سوپرمارکت تحویل میدادم و آخر ماه رو اینجوری سپری می‌کردم و اصلاً هم چیز بدی نیست. یعنی به اون زمانم افتخار می‌کنم که تونستم از اون شرایط خودم رو بیارم بیرون و الان به اینجایی که هستم برسم. البته اینم بهتون بگم که بچه‌ها دولت آلمان هم به آدم کمک می‌کنه، ولی اون پولی که دریافت می‌کنی همیشه تا آخر ماه کافی نیست. بعضی وقتا کم می‌شد و تموم می‌شد خیلی زود. منم یه راه حل برای خودم پیدا کرده بودم. یعنی قشنگ میرفتم این کارا رو انجام میدادم که آخر ما بتونم یه نونی یه چیزی بخرم و از گرسنگی نمیرم. سوال بعدی رو پیانو امیرم این چه اسمیه برای خود گذاشتی؟ آقا آکانتش خیلی باحاله. پیانو امیرم پرسیده. نوشته که کی با 206 میخوای بریم مسافرت؟ 206 ما که جر خورد، یعنی ان ازش نموند، خیلی داغون شد، ولی من الان به فکر اینم که به جای اینکه این 206 رو تعمیر کنم یه 206 دیگه بخرم. درست شنیدید، یه 206 جدید بخریم و با اون 206 جدید تا چند هفته دیگه مسافرت هم میریم. من سر حرفم میمونم. من بهتون گفتم که من با پراید میرم سوئیس و این کارو براتون میکنم. من بهتون گفتم که با 206 هم قراره که بریم لندن، این کارم براتون میکنم. من همیشه سر حرفم میمونم. بچه هاوک نوشته که اصالتا کجایی؟ من اصالتا از استان بوشهر بندر گناوم، ولی تو شیراز هم زندگی کردم. یعنی هم گناوه‌ای هم شیرازی هم، ولی خب اصالتا گناوه‌ای ام. اصالتا گناوه شیراز بیشتر زندگی کردم تا اینکه اصالتا شیرازی باشه و به اصالتا هم افتخار میکنم. من بوشهری ام، لهجه هم که دارم بیشتر بوشهری ام. مثلا من خیر رو درست نمیتونم بگم، بعضی وقتا خیر رو خیلی غلیظ میگم واسه اینه که لهجه‌ای که ما صحبت می‌کردیم کاملا فرق داشت. مثلا اینطوری صحبت می‌کردیم. آقا امیر نوشته که واقعا بچه بوشهری. خب جوابشو که توی سال قبل دادی. و اینکه آیا نظری درباره تسلای بنیامین داری؟ آره. تسلای بنیامین بچا خداییش کیفیت بدنش از تسلای واقعی هم بهتره. نظر من اینه. یعنی واقعا بنی دمت گرم، از تسلای ایلون ماسک آمریکایی هم بهتره. تسلا که دیگه کلا ریده، ولی برای بنیامین عالیه. مهدی پرسیده که بازسازی خونه از کی شروع میشه؟ بازسازی خونه تقریبا از 2 ماه دیگه شروع میشه. تو این تایمی که ویدیوی بازسازی نداشتیم واسه این بودش که بچه‌ها من الان خیلی تایم میذارم رو کانال امید و مهران و من تو این تایمم دنبال یه خونه سمت نمایشگاه امید بودم و یه خونه‌ام پیدا کردم. ما یه خونه جدیدم اینجا گرفتیم که ویدیوش تا چند هفته دیگه میاد بیرون و واسه همین اصلا نتونستم تمرکز روی خونه خودم توی برلین بذارم و دیگه ویدیوی بازسازی هم نتونستم ادامه بدم. از یه طرف دیگه هم یه سری مشکلات پیش اومد که دیگه کلا نتونستیم بازسازی کنیم، ولی از 2 ماه دیگه شروع می‌کنیم و قراره که خونه خودم که توی برلین هست یه جوری بازسازی کنم که واقعا پشماتون بریزه. بچه‌ها منتظر باشید، قراره که پشماتون بریزه، جدی میگم. آریا نوشته که چرا ماشین خفن نمیخری؟ اون جارو برقی رو جاب کن. آقا بسه. چقدر شما به تسلا میگی جارو برقی؟
نه ولی تسلا واقعا جارو برقیه. ببین ماشین خفن خب 100% جزو برنامه‌ام هست که ماشین بخرم، ولی اینم در نظر بگیرید که من شغل اصلیم یوتیوبه، درآمدم خدا رو شکر به اندازه کافی هست، ولی من شروع کردم از پارسال دارم خونه‌ام می‌خرم. یعنی من علاوه بر یوتیوب اومدم وارد یه بیزنسی، وارد یه دنیایی شدم که مثلا برای من یه ذره غریبه، دارم خونه می‌خرم و حتی یکی از هدفام اینه که این 3 تا خونه که خریدم یه روزی برسن به 10 تا. یعنی واقعا من هدف 10 تا خونه رو توی آلمان دارم و دارم تمام تلاشمو می‌کنم که اعتبارم توی آلمان خوب بشه، که بتونم رسیدامو به موقع پرداخت کنم، بتونم یه جورایی خودمو سرپا کنم. و الان ماشینی که دارم هم خرجش کمه، خدایش خیلی خرجش کمه، مصرف برقش خیلی ارزون باهام در میاد. مثلا من از برلین بخوام بیام فرانکفورت هر سری بخوام بیام حد اکثر 60 یورو پول برق میدم. حالا اگه با این ماشین بنزینی می‌خواستم بیام 150 تا 200 یورو میشد. 150 تا 200 یورو هم برگرد میشه تقریبا 300 تا 400 یورو. یا اول ولی با تسلا میام فرانکفورت پیش امید ویدیومو میگیرم و برمیگردم و 120 یورو دارم هزینه میکنم. از اون طرف هم پول سرویس اینا نداره، واسه همین فعلا برام به صرفه است. ولی از اونجایی که خیلی از تسلا بعدشون میاد، علاوه بر خود من، چون که ایلان ماسک کارایی کرد که واقعا همه از تسلا متنفر شدن، واسه همین خیلی دوست دارم ماشین رو عوض کنم و تا چند ماه دیگه هم این کار رو میکنیم. آی محمد پرسیده که ماشین بعدی چی قراره باشه. ای دهنت سرویس، خیلی سوال خوبی پرسیدی. ماشین بعدیم یکی از این سه تاست، یا فورد موستانگ شلبیه، یا مرسدس بنز GLE 350 250 شاید هم AMG باشه معلوم نیست، یا پورشه کاینه، یعنی کاین یا همون کاین. یکی از این ماشیناست. دیگه فکر نکنم ماشین دیگه ای مد نظرم باشه. ولی شما تو کامنت ها بنویسید که بین این سه تا ماشین کدومشون بهترن، کدومشون به من بیشتر میاد. علیرضا نوشته که خوبه که الان متأهل شدی، بازم همون مهران امکی خودمون هستی. خب معلومه من زمین بیام آسمون بیام میلیاردر بشم، چه میگم فقیر بشم، متأهل بشم، 10 تا بچه‌م داشته باشم یا سینگل باشم، همینم که هستم. بچه من واقعا همینم. من اصلا دوست ندارم تغییر بکنم و دوست دارم همیشه خاکی باشم. یکی تو یه بیننده رو تو خیابون دیدم بغلش کنم، سلام علیک کنم، 2 تا عکس باهاش بگیرم، بشینیم یه جای کافه با هم بخوریم و دوست دارم همینجوری باشم. یعنی اینجوری به من لذت میده. مثلا برام زیاد جالب نیست که تو پارتی شلوغ برم با آدمای خفن بگردم. نه، من تنها برام تو جنگل بیشتر انرژی میگیرم تا یه پارتی مثلا خیلی خفن. شاید باورتون نشه ولی واقعا خیلی ساده زندگی میکنم. سعید پرسیده داداش سوالم بپرسم جواب نمیگیرم ازت، پس بهتر سکوت کنم. خب دهنت سرویس، همین الان جوابتو دادم دیگه. مخسر خودت سعید، نندازی گردن من. امیر پروانه پرسیده برای چی ویدیوهای مگنت و گنجیابت یا همون فلزیابت کم شده. مگنت فیشینگ از این به بعد هفته یه دونه ویدیو داریم و دارم سعی میکنم که حتی توی زمستونم ویدیو بذارم. یعنی از قبل من توی تابستون کلی ویدیو رکورد کنم که توی زمستون هم بتونیم پخش کنیم. پس مگنت فیشینگ رو دوباره ما ادامه دادیم و از کانال مهران مگنت میتونید ببینید. ویدیوهای فلزیاب احساس میکنم زیاد طرفدار ندارن، واسه همین سعی میکنم که کمتر بگیرم، ولی اونم میگیریم، خیالتون راحت. علی اصغر پرسیده چرا مهاجرت کردی؟ به خاطر فشار زندگی. چون که من 17 سالم که بود تو ایران، خیلی فشار زندگی رومون بود و هیچ امیدی برای آینده نداشتم و خدا رو شکر همون تایم از ایران زدم بیرون و نمیدونم الان اگه ایران بودم زندگیم چطور بود، ولی الان که توی آلمانم راضیم از زندگیم و خدا رو شکر میکنم. ولی خب خیلی دلم برای ایران تنگه. روبین پرسیده که کی میری کمپ در جنگل؟ کمپ توی جنگل هم بچه برنامه‌اشو داریم. اتفاقا یه چادر خیلی بزرگ خریدیم که 12 متره یعنی خود چادر حلال عمر واقعا، و به زودی قراره که دوباره بریم به سمت سوئد یا فنلاند و یه کمپ حرفه‌ای و خفن بکنیم و حتما منتظر باشید. تازه قراره که کلی ویدیوهای خفن و سریالای باحال بگیریم اونجا. فکر کنم تا چند ماه دیگه همشون آپلود بشن. سجاد پرسیده که یکم از شرایط زندگی میگی. منم میخوام بیام آلمان، از مالیات و درآمد و از شرایط زندگی. برای کسی که جدید میاد کاملا مالیات بیش از حد زیاد، یعنی من خودم 52% دارم مالیات میدم از درآمدمو و کارم زبان بلد نباشی اصلا کارگیرت نمیاد، زبانم بلد باشی باید تلاش بکنی تا یه کار خوب پیدا کنی. امیر نوشته که مهران میدونم جوابمو نمیدی داداش، ولی اگه میشه ویدیوهای مثل کمپ توی جنگل 24 ساعته یا سفر به جای شمالی بذار. چشم امیر جان، چشم. ویدیوهای سفر هم میذاریم. یه چند تا ویدیوی خیلی باحال داریم. مثلا یکی از ویدیوها اینه که تنها توی جزیره بدون آب و غذا به مدت 3 روز قراره که بگیریمش و همه این ویدیوها هم قراره که توی شمال اروپا بگیریم، جایی که انسان خیلی کمتر هست. کلی ویدیوهای کمپ هم می‌خوایم بگیریم، حتما منتظر باشید، به زودی همه رو براتون میذارم. علی خادمی پرسیده سایبر تراکی که خریدی رو میتونی پس بفرستی؟ چون با این حال آلمان حتی فکر آزادسازی ماشین بزرگم نداره. بچه‌ها من سایبر تراک سفارش دادم
و آره سفارشمو کنسل کردم. اتفاقا 5-6 ماه پیش، نه کمتر، فکر کنم 2-3 ماه پیش، بعد از اینکه ما تو همایش ماشینا بودیم و تسلا گفتش که از ما فیلم نگیر، همونجا بود که مستقیم سایبر تراک رو کنسل کردم و به فکر این افتادم که حتی تسلا خودم هم بفروشم و دیگه کلا سمت برند تسلا نرم. پولش هم 100 یورو پرداخت کرده بودم چند سال پیش که اون 100 یورو هم پس ندادن. یعنی خاک تو سر تسلا، اون 100 یورو هم هنوز پس ندادن. فرستادن به بانک قدیمی، ولی بانک قدیمی رو من کنسل کرده بودم. نمیدونم اون پول هنوز نفرستادن، اصلا نمیدونم کجا هست. مبلغ زیادی هم نبوده که بخوام پیگیری کنم. عارف پرسیده که 206 رو پراید چیکار کرده؟ بچا پراید همچنان مشکلاتو داره و یه جا خوابیده. 206 هم همچنین. 206 هم معاینه فنی نگرفت، کلی مشکل داشت و 206 هم یه جا خوابیده. ولی به زودی قراره که یه کارایی بکنیم که این دوتا ماشین اوکی بشن. 206 جدید می‌خریم که ویدیوش هم به زودی میاد بیرون. همه کاراشو انجام دادم و بابت پرایدم صبر کنید، قراره که سورپرایزتون میکنم. قراره که سورپرایز بشید، واقعا قراره که سورپرایز بشید. محمد پرسیده دوست دختر سابق چی شد؟ خب جدا شدیم. خب خودت هم داری میگی دوست دختر سابق. جدا شدیم، خیلی وقت هم هست که جدا شدیم و دیگه هیچ ارتباطی هم با هم نداریم. الانم که با عسل تو رابطه‌ام و با هم ازدواجم کردیم و خیلی هم خوشحالم. خدا رو شکر میکنم که یه نفر رو پیدا کردم که واقعا از همه لحاظ درکم میکنه و تا الان واقعا اینقدر خوشبخت نبودم. امیر محمد پرسیده که چرا با پوتک ویدیو نمیسازید؟ بچه‌ها راستش رو بخوای پوتک آلمان که پیش هم بوده، ولی از وقتی که رفت کانادا دیگه هیچ خبری ازش ندارم. فکر کنم 2 بار بهم پیام داد که ادیتور می‌خواست و دیگه زیاد با هم صحبت نکردیم. دیگه زیاد فکر کنم سرجم شاید تو این چند ساله 3-4 بار با هم صحبت کردیم که 2 بارش هم به خاطر ادیتور بود. دیگه زیاد ازش خبر ندارم. این دنبال زندگی خودشه و منم اینجا دنبال زندگی خودم رفتم و هیچ خبری ازش ندارم و ویدیو هم نساختیم با هم. نه. و در کل رابطمون خیلی کم شده. امیر ارسلان پرسیده که چرا جدیدن اینقدر فیلم از ماشین و زندگی تو جنگل میسازی؟ یه خورده مثل ویدیوهای قدیمت، بذار ما کیف کنیم. خب الان یه نفر دیگه بود که میگه چرا دیگه کمپ نمیری؟ چرا نمیری مثلا سفر؟ بچه‌ها من واقعا نیاز به کمکتون دارم. من واقعا نمیدونم. خیلی‌ها میگن که آقا مثل قدیمت بشین ویدیو بساز، ولی من نمیدونم قدیما من چجوری ویدیو میساختم. واقعا نمیدونم چجوری ویدیو میساختم. کاراکترم عوض شده، خودم عوض شدم، یا اصلا سبک ویدیوام عوض شده. بچه‌ها حتما منو راهنمایی کنید. این پایین توی کامنت ها ایده‌ای که من میتونم بسازم و مثل قدیمه ایده‌ای که شما دوست دارید رو بنویسید، منم همه رو براتون میسازم. و بنویسید که مهران امکی قدیمی رو دوست دارید یا مهران امکی جدیدو. امیر پرسیده که آدم در مواقع شکست خوردن باید چیکار کنه؟ خب 2 تا راه حل داری. یا اینکه دپرس میشی، داغون میشی، گیو اپ میکنی و همین چی رو فراموش میکنی، یا اینکه پا میشی پر انرژی با ایده‌های جدید، با روش‌های جدید دوباره همون کاری که می‌خواستی انجام بدی رو ادامه میدی. حتی اگه بازم شکست خوردی، بازم پا میشی، اینقدر ادامه میدی که بالاخره پیروز بشی. چون که انسان پیروز همون آدم شکست خورده‌ایه که گیو اپ نکرده، که دوباره ادامه داده، تلاش کرده و بالاخره پیروز شده، بالاخره موفق شده. همین 2 تا روش، یا گیو اپ کن یا ادامه بده. بنیامین پرسیده که کی انسان در مقابل طبیعت فصل 3 شروع میشه؟ بچه‌ها راجب فصل 3 ما یه توضیح کامل داریم توی کانال هیومن ورسس وایلد که بنیامین میتونه حتما بری اون ویدیو رو ببینی. اونجا دیگه توضیح کامل دادیم، همه چیزو براتون توضیح دادم. چرا اون کانال رو چک نمی‌کنید؟ برو اونجا می‌بینی که کجا برگزار میشه، شرایطش چجوریه. و حتی ما چند تا سکانس از محل چالش گرفتیم و گذاشتیمش توی ویدیو. داوود پیوسته پرسیده که امیرخان موسوی الان داخل ویدیوهات نیست، چرا؟ بچا امیرخان توی ویدیوی خودش هم نیست، اصلا کلا غیبش زده یه مدت و نمیدونم. امیدوارم هر چی که از حالش خوب باشه، ولی خودش هم زیاد فعالیت نمیکنه. ما گگایی در تماس هستیم ولی یه مدتی که غیبش زده. بچا ولی امیر همیشه دوست من هست و دوست من میمونه و من واقعا خیلی دوستش دارم، ولی الان نمیدونم واقعا شرایطش چیه. خودش هم دوست نداره راجعش صحبت کنه، ولی یه مدتی که کلا غیبش زده. ولی امیدوارم هر جا که از حالش خوب باشه. وحید پرسیده که چرا کلا دیگه با پوتک هیچ حرکتی نزدی و حرفی نزدی دیگه ازش؟ اون که اومد آلمان و پیشت بود، خونت بود. بچه‌ها واقعا جوابشو فکر کنم قبلا هم داده بودم و به نظر این سوال بعد از پوتک بپرسی، نه از من. ولی واقعا هیچ خبری از هم نداریم و خیلی وقت هم هست که با هم در ارتباط نیستیم. خوشا اینم از سوالاتی که شما از من پرسیده بودید. بچه‌ها مرسی بابت حمایتاتون، مرسی که تا اینجا ویدیو رو دیدید. بچه‌ها من قبلا هم بهتون گفتم من چه زیر صفر باشم چه بالای صفر، از هر لحاظی همینجوری که هستم میمونم، عاشقتونم، دوستتون دارم و هیچ وقت فراموش نمی‌کنم که از کجا اومدم. اگه سوال دیگه دارید حتما برام توی کامنت‌ها بنویسید، به اون سوالام سعی می‌کنم که جواب بدم. و اگرم ایده برای ویدیوی من دارید یا دوست دارید من سبک ویدیوامو عوض کنم، برام بنویسید. من سعی می‌کنم تمام ایده‌هاتون رو انجام بدم. عشق منید، عشق بگرید و تا ویدیوی دیگه بای بای.